الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا ابی القاسم مصطفی محمد. شاید اگر کسی میری نیجریه در روز عاشورا شاید فکر میکنه که کربلا هستش. شبیه جون میخوام که بین دستای تو جون بدم، غلامتم میخوام که دستامو به دستاتون بدم، مثل بلال برای مادرت زهرا از اون بدم. جرم ما اینجا عشق مولا بود، جرم ما اینجا از زبون شیعیان نیجریه بود. این نه جرم ما، جرم زهرا بود. تو کوچه زهرا خیلی تنها بود، محاسنم به خون سر خضاب شد فدا سرت، محاسنم به خون سر خضاب شد فدا سرت. تن تموم بچه هم کباب شد فدا سرت، عیال من فدایی رباب شد فدا سرت، عیال من فدایی رباب شد فدا سرت. حب علی تقاسش اینه، حب علی تقاسش اینه، دلم خوشه آقا میبینه بالا سرم، میاد میشینه بالا سرم، میاد میشینه. نعم الامیر حسین سار الله، نعم الامیر حسین سار الله، حسین سار الله. تموم اون همه آرزوم اینه که شهید بشم، تموم اون همه آرزوم اینه که شهید بشم. سیاهمو میخوام آخرش پیشت رو سفید بشم، شبیه جون میخوام کابوس لشکر یزید بشم. 4 تا اسماعیل میکنم تقدیم، 4 تا اسماعیل میکنم تقدیم، میسوزم تو عشق مثل ابراهیم. کاری کن آقا نوکرت باشیم، شیعه رو دارن میکشن تو دنیا، مهدی بیا. شیعه رو دارن میکشن تو دنیا، مهدی بیا. تو یمن و شام و عراق و منان، مهدی بیا. چشمه خون جاریه تو زاریا، مهدی بیا. چشمه خون جاریه تو شیعه رو دارن میکشن. آقا شیعیان امیرالمؤمنین رو در همه جای دنیا دارن میکشن، باکو، زاهیه، پاراشنار، یمن، شام، عراق. آقا به دار برس، امروز نوبت شیعیان مظلوم نیجریه شد. چشمه خون جاریه
جاری تو زاریا مهدی بیا شیعه رو دارن میکشن تو دنیا شیعه رو دارن میکشن تو دنیا مهدی بیا تو یمن و شام و عراق و منا مهدی بیا چشمه خون جاری تو زاریا مهدی بیا مهدی بیا زمین شد بی تاب جون علی به حق ارباب عاشقای حسین و دریاب عاشقای حسین و دریاب یا حسین قریب مادر یا حسین قریب مادر یا حسین قریب مادر یا حسین